سلام عرض میکنم خدمت همراهان محترم. در این جلسه میخوایم مقدمه‌ای بر مبحث کدنویسی داشته باشیم که انشالله در جلسات بعدی که همکارانم قرار هست آموزش بدم و در قسمت متوسطه به طور کامل آموزش خواهیم داد. این جلسه از سری جلسات ویدیوهای کوتاه آموزش نرم افزار مطلب هست که در واقع 10مین جلسه هست و امیدوارم مقدمه کوتاهی بوده باشه بر نرم افزار مطلب که در آینده به تفصیل توضیح خواهد داده می شود. خب ببینین، نرم افزار مطلب همون جلسه اولم گفتیم یک نرم افزاری هست برای برنامه نویسی. وقتی میگیم برنامه نویسی کامپیوتری یعنی ما میایم یک سری دستورات رو که حالا بعضی اصولش رو تو جلسات قبلی گفتم، یک سری دستورات رو می نویسیم و از این نرم افزار میخوایم که این دستورات رو برای ما اجرا کنه. توی نرم افزار مطلب شما توی 2 قسمت میتونین دستورات خودتون رو بنویسین. یکی قسمت کامند ویندو هست و دیگری قسمت اسکریپت. خب وقتی توی کامند ویندو ما دستوری رو می نویسیم خط به خط برای ما اجرا میکنه، یعنی شما نمیتونین چند خط بنویسین و آخر سر نتیجهش رو ببینین. خط به خط اجرا میکنه و امکان ویرایش خطا وجود نداره که برای کدنویسا این مسئله خیلی مهمی است. شما فرض کنین چند خط کد می نویسن و انتظار دارن که بتونن بعداً ایراداتش رو رفع کنن. اگر توی کامند ویندو در واقع دستوراتشون رو بنویسن، اینجا فقط خط به خط به شما اجرا میکنه و امکان برگشتن به اون کد و ویرایشش وجود نداره مگر اینکه دوباره بنویسن همون دستور رو. اما حالا قسمتی که طرفدار خیلی زیاد داره همون قسمت اسکریپت هست که من اینجا براتون باز کردم. اسکریپت رو میزنیم و این قسمت بر ما میاد و من در طول این چند جلسه هم دقیقا همینجا کدها رو می نوشتم. میتونیم اینجا بنویسیم. اینجا چه مزیتایی داره؟ شما میتونید چندین خط کد بنویسیم و نیاز نباشه که هر خط رو ران کنید و آخر سر بتونید دکمه ران رو بزنید و نتیجه دستوراتتون رو ببینید. به راحتی اگر مشکلی وجود داشت، اگر خطایی وجود داشت، میتونین اینجا خط به خط دوباره روی دستوراتتون ویرایش انجام بدید. و اینکه حالا من اینجا مجموعی از دستورات رو برای شما آوردم برای نمونه، برای مثال، که این در واقع دستورات مربوط به یک فانتوم در MRI هست که به این شیوه هست دستوراتش. خب یک مزیت دیگه‌ای که اسکریپت داره اینه که شما میتونین کدهایی رو که نوشتین به همین صورت، حالا من آوردم سیو شده هست، شما میتونید سیو کنین و دوباره بیاین روش حالا اجرا بزنید یا ویرایش انجام بدید. ولی تو قسمت کامند ویندو شما نمیتونین ویرایش انجام بدین یا مجبورین دوباره کد رو از اول بنویسید. برای اینکه یک کدنویس باشیم یعنی بتونیم کدهای خوبی رو بنویسیم برای یک هدف خاص، نیاز هستش که در واقع زبان نگارش دستورات رو در این محیط یاد بگیریم. زبان‌های مختلفی وجود داره، زبان شرطی وجود داره و زبان‌های مختلف و نیاز هستش که شما این زبان‌ها رو بشناسید. توی جلسات بعدی و حالا این 10 جلسه اول جلسات مقدماتی بودن. توی جلسات آتی که متوسط و پیشرفته است، همکاران من نحوه کدنویسی رو به طور کامل برای شما توضیح خواهند داد. خسته نباشیم و خدا نگهدار.